یک چند روز باز قرب روبل روسی در تاجیکستان به شدت پایان می رود و این تمایل صدها هزار مهاجران تاجیک را که معاش و درآمدشان در روسیه اساساً با روبل است خیلی نگران کرده است. بانک ملی تاجیکستان روز 22 دکامبر سال 2022 قرب رسمی از روبل را 144 سومونی مقرر کرده است. برای مقایسه یک روز قبل قرب رسمی از روبل 147.6 سومونی، روز 20 دکامبر 151 سومونی و روز 19 دکامبر 156 سومونی بود. خاطرتان میکنیم که در اول ماه دکامبر قرب رسمی روبل در تاجیکستان 163 سومونی را تشکیل میداد. به این ترتیب از اول ماه دکامبر قرب از روبل نسبت به سومونی به اندازه 19 سومونی یا قریب 14% پایین رفته است. در پی افتیدن قرب رسمی روبل، بانک‌های تاجیکستان نیز قرب مبادله پول روسی را عوض کردند. اوریون بانک روز 22 دکامبر از روبل را با قیمت 140 سومونی عوض میکرد. اسقاط برای از روبل به مشتریانش 141 سومونی، ولی اسپیدامین بانک همگی 135 سومونی میدهد. بانک هومو باشد قرب قبلی روبل را عوض نکرده است و طبق معلومات سامانش تا حال برای از روبل 147.5 سومونی پیشنهاد میکند. در مقایسه با روبل قرب دیگر اسعار مهم خارجی نسبت به سومونی تقریبا بی تغییر باقی مانده است. قرب رسمی 1 دلار روز 20 دکامبر همچنان 10 سومونی و نزدیک 21 درهم بود. قرب یورو حتی بالاتر هم رفته است و اگر روز 1 دکامبر 1 یورو 10 سومونی و 59 درهم بود، روز 22 دکامبر قرب رسمی این واحد پول اکثر کشورهای اتحاد اروپا را بانک ملی تاجیکستان به اندازه 10 سومونی و 83 درهم برای 1 یورو مقرر کرده است. افت به شدت قرب روبل ساکنان تاجیکستان به خصوص خانواده‌هایی را که منبع اساسی تامین زندگیشان پول فرستاده مهاجران از روسیه است سخت نگرانی کرده است. افت قرب روبل به سطح درآمد این خانواده‌ها جدا ضربه میزند، چون که معاش و درآمد اکثریت مهاجران تاجیک در روسیه با روبل است و بیش از 90% پول‌هایی که از روسیه به تاجیکستان اساساً با شرافت مهاجران انتقال می‌دهند نیز با روبل است. سال 2021 از روسیه به تاجیکستان و اساساً با شرافت مهاجران 2.5 میلیارد دلار پول آمده بود که قریب برابر بودجه سالانه کشور است.